هفته است برادر جانان و زنش مردن. رفتم ببینمش، اما عصبانی شد و در رو محکم روم بست. بارها بهش زنگ زدم اما جواب تماسامو نمیده. آخه چرا منو قاتل برادرش میدونه؟ چرا وقتی میخوام اوضاع رو درست کنم بدتر میشه؟ هرچی بیشتر میخوام به جانان نزدیک شم بدتر ازش دور میشم. چرا باید این اتفاق بیفته؟ فریده بهم میگفت شاید جانان دیگه به دانشگاه نیاد. چرا؟ اون که درس خوندن رو خیلی دوست داشت. خب معلومه، قبلا برادرش حمایتش میکرد، حالا چطور از پس همه هزینه‌های دانشگاه بر بیاد؟ خب من حمایتش میکنم. تمام هزینه‌های دانشگاهش و بقیه هزینه‌هاش هم خودم میدم. من میدونم که اون عاشق درس خوندنه. آرزوشه که تو زندگی به جایی برسه. باور کن این حرفو بدون اغراق زدم. اما فکر نمی کنم اون کمک‌های تو رو قبول